مراسم های عزاداری دهه اول محرم الحرام 1444 در بیت آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی رامزه لوح در شهر مقدس قم آغاز شد. اولین جلسه این مراسم ها در روز شنبه 8 مرداد 1401 با حضور معظم الله و سلسله جلیل القدر روحانیت، نمایندگان مرجعیت و عموم عزاداران حسینی برگزار شد. و در این مراسم معنوی حجج اسلام، آقایان صالحی، حسینی و باقی در رابطه با اهمیت اقامه عزای سید و سالار شهیدان حضرت ابو عبدالله حسین علیه السلام در سال جاری و دستاوردهای نهضت مقدس سومین امام شیعیان به ایراد سخنرانی پرداختند. آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل متحد گفت که اعتراضات ادامه دار در عراق را که طی آن چندین نفر زخمی شدن را با نگرانی دنبال می کند. وی گفت احترام به آزادی بیان و تجمع مسالمت آمیز از حقوق اساسی است که همواره باید آن را در نظر داشت. درخواست می کنم تا اقدامات فوری برای کاهش تنش، اجتناب از خشونت بیشتر و تضمین حفاظت از تظاهر کنندگان مسالمت آمیز و نهادهای دولتی را اتخاذ کنند. وزیر راه و شهرسازی ایران از ابلاغ دستورالعمل ممنوعیت فروش چارتری بلیط‌های اربعین خبر داد و گفت فروش بلیط عتبات با نرخ مشخص و به صورت مستقیم انجام می شود. وی تأکید کرد ممنوعیت فروش چارتری بلیط‌های اربعین ابلاغ شده است و نرخ گذاری نیز به زودی انجام و اعلام می شود. مراسم اهتزاز پرچم عزای حسینی در مؤسسه حضرت امام صادق علیه السلام از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی رامزه الله در کشور دانمارک برگزار شد. این مراسم با حضور جمعی از شیعیان و ارادتمندان به خاندان اسم و طهارت علیهم السلام همراه بود که با حضور در آن فرارسیدن ماه محرم الحرام 1444 را به محضر حضرت بقیت الله العظم عجل الله تعالی فرجه و شریف تعزیت عرض کردند.